امام حسین علیه السلام با ساربان امام صادق علیه السلام فرمود زنی در کعبه طواف می‌کرد و مردی هم پشت سر آن زن می‌رفت. آن زن دست خود را بلند کرده بود که آن مرد دستش را به روی بازوی آن زن گذاشت. خداوند دست آن مرد را به بازوی آن زن چسبانید. مردم جمع شدند، حتی قتل رفت و آمد شد. کسی را به نزد امیر مکه فرستادند و جریان را گفتند. او علما را حاضر نمود و مردم هم جمع شده بودند که چه حکم و عملی نسبت به این خیانت و واقعه کنند. متحیر شدند. امیر مکه گفت آیا از خانواده پیامبر صلی الله علیه کسی هست؟ گفتند بلی، حسین ابن علی علیه السلام اینجاست. شب امیر مکه حضرت را خواستند و حکم را از حضرتش پرسیدند. حضرت اول رو به کعبه نمود و دستهایش را بلند کرد و مدتی مکث فرمود و بعد دعا کردند. سپس آمدند دست آن مرد به قدرت امامت از بازوی آن زن جدا نمودند. امیر مکه گفت ای حسین علیه السلام آیا حدی نزنم؟ گفت نو. صاحب کتاب گوید این احسانی بود که حضرت نسبت به این ساربان کرد، اما همین ساربان در عوض خوبی و احسان حضرت در تاریکی شب 11 به خاطر گرفتن بند شلوار امام دست حضرت را قطع کرد.